درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت جناب حمید آتابایی هستم در ارتباط با موضوع مجاهدین خلق. ایشون عضو جدا شده سازمان مجاهدین خلق هستند و ناگفته‌های بسیاری دارن برای همه هممیهنان تا ببینیم که اصلا این روش کارکرد این سازمان چگونه بوده و با اعضای خودش چه رفتاری داشته و کلاً یه تاریخچه از این سازمان مجاهدین داشته باشیم. به هر حال بخش از تاریخ ایرانه به نظر من و لازمه که ثبت بشه. پس میریم پیش جناب آتابایی تا بقیه صحبت‌های ایشونو بشنویم. این دومین برنامه است که داریم با هم ضبط. حمید جان درود بر شما. درود افشین جان، منم سلام دارم به دوستان عزیز و بینندگان عزیز برنامه شما. در خدمتم، بفرمایید. سپاسگزارم. ما هفته گذشته رسیدیم به زمانی که خب اینکه چطور شما رو به هر حال وارد سازمان مجاهدین شدی، چه اتفاقاتی افتاد، چه پروسه‌ای بود و بعد این ماجرا ادامه پیدا کرد. عملیات دروغ جاویدان با خودت، اون عملیات هم صحبت کردی راجبش که چه اتفاقی اونجا افتاد و بعد رسیدیم به نزدیکای حمله اول آمریکا به عراق و از هم پاشیدن دولت عراق به نوعی تا یه حدودی تضعیف شد دولت عراق و خب به تعاقب اون مجاهدین هم فکر می‌کنم که قدرتشون کمتر شد و بعد ماجرای طلاق ایدئولوژی که شما گفتید این طلاق اجباری بود پیش اومد و می‌خواستیم از اینجا بعد داستان بشنویم که حالا نمیدونم مثلا از چند ماه قبل از حمله آمریکا به عراق صحبت کنیم. من دیده بودم اینجا مثلا هواداران مجاهدین یا اعضای سابق مجاهدین میگفتن در همین آمریکا که مثلا خیلی طرفداری میکردن از صدام حسین که مثلا خیلی هم حاکم خوبی بوده در عراق و خیلی هم به مردم عراق کمک میکرد و اینا. میخوام بدونم که خودت اونجا بودی چی دیدی؟ راجع به عملیات مروارید هم در ازم گفتی که چطور مجاهدین کمک کردن به صدام حسین در سرکوب کردها در شمال عراق. از اینجا بعد داستان می‌خواستیم بسام توضیح بدی که چی شد خب تا رسیدیم به امروز. وقتی که عراق کویت اشغال کرد، جهان به خصوص آمریکا بیکار ننشستن و اخطار دادن بکش بیرون و صدام اعلام استان کرد کویت به عنوان یک استان عراق و دیگه جز خاک عراقه و الان با عراق کار ندارم. و از اون طرف اخطار داده شد که آقا به حمله میکنیم و بیرونت میکنیم به صدام از کویت. اونجا بود که بحث کودکان، الان دقیق یادم نیست، حتی سال 68 یک اشاره هم بکنم که سال 68 و اول 69 توی اشرف فرماندهان مجرد، زنایی که شوهرشون کشته شده بود تو دروغ جاویدان یا مردایی که زنشون کشته شده بود، اینا رو دوباره با همدیگه ازدواج تشکیلاتی رو انداختن. دو نفر وارد سالن میشدن پنجشنبه‌ها قبل اینکه برن تو واحدایی که به قول اسکان معروف بود، دست می‌زدن. مردم مثلا میفهمیدن که این دو تا با هم ازدواج کردن. ازدواج هم که تو اتاق فرماندهی بود و تموم شد. سال 69 وقتی که دیگه در بحبوحه حمله بود، سازمان اومد این کودکای خردسال رو دست گروه فرستاد خارج کشور تو خونه های هوادارا و از اونجا به بعد دیگه شروع کردن به پراکنده شدن در منطقه جایی به اسم قادرکرم یا نزدیک شهر کفری. یک تپه ماهورای زیادی بود که معلوم بود قبلا اونجا کردها مستقر بودن و طبق حمله هوایی و توپخانه‌ای خونه‌هایی که فرو ریخته بود با نابود شده بود توش هنوز اسباب اساسیه بود. حتی مثلا عروسکای کودکای کوچولوی کردها بود، لباسا و کفشا و چیزایی که جا مونده بود از مردم کردستان اونجا بود که ما رو بردن اون منطقه. پراکنده شدیم، سنگر میکندیم با دست و با بولدوزر و با هر چیزی که کنده بودن، سنگرهای زیر زمینی که وقتی آمریکا حمله کرد تو اشرف نباشیم. توی این مدت آموزش‌های خیلی فشرده تاکتیکی هم مثلا این سرتیپا و فرهنگای ارتش عراق می اومدن به فرماندهان میدادن، تاکتیکای دسته و تانک که اینا بتونن ازش استفاده بکنن.
معلوم بود که آمریکا قصد حملهش جدیه. آمریکا، انگلیس و هر شرکایی که همراهش بودن اون تون حمله به کویت. اونجا دیگه من بارها شاهد این بودم، پنجشنبه ها عصر مردا و زنایی که متأهل بودن با هم دیگه سوار میشدن میرفتن کرکوک، توی هتل هایی که اجاره شده بود اونجا رابطه زناشون رو برقرار میکردن. جمعه غروب دوباره برمیگشتن میمدن تو منطقه پراکندگی. بعد که حمله کردها شروع شد، یعنی آمریکا، صدام از کویت راند بیرون تحت حمایت آمریکا یا هر چیزی، کردها وارد شدن، میخواستن دیگه اعلام خودمختاری بکنن، بخشای خاک کردستان خودشون رو بگیرن و جدا کنن. اونجا یکی از جبهه‌های خیلی سنگین جلو کردها وایساد، همین سازمان به اصطلاح مجاهدین خلق بود و خیلی هم با تمام قوا سلاحات، توپا، تانکا و کاتوشهایی که داشت اونجا به کار گرفت و جلو کردها یک جبهه خیلی سنگینی رو باز کرد و خلاصه دفاع کرد، اون منطقه رو نذاشت پیشروی کنن. این بحث که تموم شد دیگه، وقتی آتش بس اعلام شده و نمیدونم جنگ فروکش کرد، گفتن دیگه برمیگردین توی قرارگاه اشرف. از اون مناطق پراکندگی و شهر جلولایی هم که بخشی از سازمان اونجا مستقر بود، اونا رفتن توی یکی از پادگان عراقی و عمده قوا اومد توی اشرف. یه ماه 20 روز اول با نمیدونم رسیدگی ها به تانکا و زرهی ها و کاتیشا و توپا و دو این چیزا گذشت. تقریبا خرداد ماه بود که دیگه هیچ کاری وجود نداشت به اون صورت که بخوای کاری بکنه و نیرو اینجا دیگه باید حفظ میشد به هر قیمت. مسعود رجبی از اونجایی که شم ضد انسانی و ضد انقلابش خیلی بالاست، آورد بحث این طلاق ایدئولوژی که همون طلاق اجباری به در واقعیت کلام، این موضوع رو مطرح کرد، طوری که اونایی که متأهل بودن، یعنی آقایون خانماشون و خانم‌ها شوهراشون، باید طلاق بدن. خب هر طلاقی مثلا میره یه دادگاه، یه جایی محشری ثبت میشه. من ندیدم این چیزا رو تو جوانی من، ولی شنیده بودم. ثبت رد میشه و نمیدونم خلاصه طلاق اجرا میشه. اونجا اینطوری نبود. میرفتن حلقه‌شون رو در می آوردن، جلوی فرمانده بالاشون روی میز میذاشتن و یک برگه آچار با سربرگ آرم خود این سازمان، اونا دست نوشته می نوشتن آره من آقای خانوما رو، خانوما آقای رو طلاق دادیم، 3 طلاق کردیم و بر خودمون حرام میکنیم که رابطه داشته باشیم و از این حرفا. ببخشید 2 تا سوال. یکی این که میخواستم بدونم که این بچه‌هایی بودن که همونجا تو اشرف به دنیا اومده بودن یا بچه‌هایی بودن که از خارج همراه این زن و شوهرها، چون خیلی زن و شوهرها از اروپا و آمریکا رفتن اونجا. مثلا این بچه‌هایی بودن که هم تو اشرف به دنیا اومدن، هم تو اروپا، هم تو ایران. از ایران اومده هم بودن. بله. و بعد سوال بعدی اینه که به هر حال این طلاق اجباری رو مثلا اومد چی گفت که باید طلاق بگیریم؟ همینجوری ما گفت همینجوری برای شما حتما طلاق بگیریم، یا اینکه یه منطقیه مثلا یه چیزی مثلا گفت به این دلیل باید طلاق بگیریم؟ می‌خواستم بدونم که اینو مثلا یادت هست چی گفتن اون موقع که اینا باید از هم طلاق بگیرن؟ یکم عقب برگردیم. گفتم بعد از دروغ و جاویدان سال 67 آبان آذر توی پاییز زمستان سال 67 مقصر اون شکست استراتژیکش و نقطه صفر رسیدنش رو گفت کی؟ شماها، یعنی ماهایی که اونجا بودیم قبلا، مقصر شماهایید. مردا در ذهن زناشون تو ذهنشون بودن، زنها در فکر بچه‌شون و شوهرانشون. در نتیجه نتونستیم پیروز بشیم. مثلا بنزه کافی خودشون رو به کشتن ندادن. مثلا اونجا یه انگیزه به اسم بحث تنگ و توحید بود. بعد آورد سال 68 مهر 68 آورد مریم قجر رجوی رو هم ردیف خودش اعلام کرد و مسئول اول تشکیلات. و اونجا یک سوال اساسی داشت، میگفت مریم مسئول اول چرا؟ میگفت خودشو رها کرد در رهبریش. این کلمات و قلم به سلام رو ما عموما نمی‌فهمیدیم چی به چیه. که بعد
بحث طلاق اونجا باز مطرح نشد. اتفاقا اونجا ازدواج‌های جدید صورت گرفت در سطح فرماندهان بالا. خب یعنی می‌خواستن رها بشن از جنس این ازدواج‌های این دوتا. این سال 70 همین بحث ادامه داد. سال 69 بکنم بعد از عید سال 69 بود، دو تا نشست داشت به اسم نشست 5 روزه و 3 روزه. تو نشست 5 روزه بحث صلیب کرد. ببین این گاهی خودش میذاشت جای امام حسین، جای حضرت علی، گاهی میرفت توی جلد حضرت مسیح، گاهن هم که رسول الله و صاحب قرآن. واقعا این کارا رو میکرد. یعنی کاش که فرصت زیاد داشتیم واقعا مثال میآوردم برات میگفتم. اگه مثلا یکی دو تا مثال تو ذهنت هست بگو. حتما جالبه اینا. جای امام زمان نمیذاش خودش هیچ وقت. تو چرا میرسیم خب رسول الله بالاترین نقطه است دیگه، صاحب قرآن بالاترین نقطه است. بله دیگه بقیه پایینه. توی قرآن توی سوره بقره ترجمه یک آیه هست، میگه ترجمه تحت لفظش اینه، میگه اگر مسلمانی، جوان مسلمانی خواست در رکاب حضرت محمد بجنگه، خانواده‌اش مانعش بود، زنش، پدر مادرش مانع این جنگش شد، میتواند این خانواده رو دور بزند، برود بجنگه، برگرده دوباره خانواده. اگر داره، لو داره. لو توی عربی یعنی اگر. این اومد چکار کرد؟ تمام بحثای نشست سال 70ش گفتش که آقا قرآن گفته هر کسی خانواده مزاحمشه، مانع مبارزه با دشمن جرار آدم کش و خونریز و خونخوار جمهوری اسلامی، خانواده باید بذاره کنار. اسم خانواده نباید. خودش گفته اون باید بره به رسول الله بجنگ. الان هم زمان عوض شده، الان هم همینه. کجا نشون؟ و تو سوره احزاب آیه 5 تا چند الان یادم نیست، میگه زنهایی که در اردوگاه کفار هستن یا زنهایی که در جنگ ها شوهرانشون کشته شده بی بماندن، اینا در حریم حضرت محمدن، پیغمبر خدا، پیامبر اسلام. اینجا بحث شیعه و سنی نیست، اینجا الان بحث پیامبره. میگه اینا در این حریمند. بعد برمیگرده میگه خب زنای مجاهد در حریم رهبری هستند. تو بخوان حدیث این مجمر ببین کجا رفت. قرآن تفسیر میشه، تفسیر به رأی، هر چیزی که این میخواد. بله. بازم اسلام عزیز به کمک این آدما میاد. خب بله. نه اسلام نباید اینجا واقعا سر برید. هیچ ربطی به اسلام نداره. ربطی به اسلام نداره. حالا ما شاید اعتقاد نداشته باشیم، من اعتقاد دارم و من رد میکنم هر چیزی اینجوری رو با اثبات، با دلیل. اسلام ربطی نداره. سوء استفاده از اسلام، از دینه. میگه سال 69 میگه که خب مسیحیت چی؟ حضرت مسیح یه جایی گفته، الان تو حتی من انجیل متا دارم گاهی نگاه میکنم، خیلی علاقه‌مندم به این چیزا. میگه آن کسی که صلیب خود بر دوش کشیده همراه من آمد رستگار شد. میگفت صلیب‌ها را بر دوش بکشید به دنبال مریم بیایید. حضرت مسیح میگه به دنبال من بریم به سمت خدا. میگه صلیباتون رو به دوش بکشید با مریم بیایید به سمت من. چی شد پس این؟ خدا؟ اسلام نیست که اینجا. اینو گفتا. نیاز نداره من اینجا حرفی رو قلوف کنم از دروغ بگم. نه اینو گفته. ای کاش دوربین ها باز بود و این چیزا پخش نشد تا بفهمید چه چیزایی. خب ادامه بدیم. بله. از اومدیم توی سال 69 بحث صلیب شد، صلیب بردوش به دنبال مریم به سمت من بیایید. بعدش چون خورد به جنگ کویت و آماده سازی ها و این حرفا، این فتیله پایین کشیده شد، همه رو برد، همه زن و مرد همه رو برد توی پیستای شلیک
برای تانک و نفربر و توپ و کاتیشا که آماده بشن برای جنگ، که اگر یک وقتی صدام چراغ سبزی نشون داد آمریکا کارش نداشته باشه، بره دیگه خلاصه 2 روز 3 روزه بره تهران بگیره. شطور در خواب بیند پنبه دانه. نشد. اونجا آمریکا گفت آقا برگرد، برو تو خونت. حالا دیگه رسیدیم تو اشراف. مونده چی؟ مونده نیرو که باید حفظ بشه. بعد این بحث اینجوری هم نبود که مثلا بگه آقا طلاق. این اول از سال 68 گفتم شروع کرد به ساختن بالاهاش، اون لایه تشکیلاتی بالاشو. اون موقع گفتن هیئت اجرایی سازمان یا شورای مرکزی سازمان. مردا و زنا رو، این بحث طلاق و این حرفا رو براشون مطرح کرده بود. خوب بلافاصله توی تمام شدن مرواریدم اینا رو برده بود و سف کرده بود. بعد اصطلاحاً عضو میگفتن، ما عضو نبودیم، که اونا رو بردن تو نشست آخر خرداد تیر ماه اینا دیگه بقیه عمومی رو. بعد تو نشست عمومی اونا می اومدن، اون فرماندهان بالایی که انقلاب کردن و به نقطه انفجار ایدئولوژیک رسیده و طلاق داده بودن، می اومدن پشت میکروفون میگفتن بله ببینید اینجا دیگه بابا تو با اون خانم 1 روز 1 ماه 1 سال 10 سال زندگی کردی، هم بستر شدی. برمیگشتن پشت میکروفون میگفتن آره اون افریته وقتی یادم میافتاد من اینجوری میشدم، از مبارزه کنده میشدم. هی این میگفت اون میگفت این میگفت اون میگفت، داغ میکردن تا بقیه بفهمن که موضوع چیه. هی میگفتن آره بله من اومدم طلاق دادم، 3 طلاقش کردم که برنگردم سمتش، نگاهشم نمیکنم، در حریم رهبری قرار دادم، نمیدونم نفس ایدئولوژیک دارم میکشم، نفسم باز شده. این حرفا هی میزدن. یعنی دیگه حساب کن تو زیر رگبار انفجاری مغزت بود این کلمات باید میشنیدی رو، نه روزی 1 ساعت، روزی 10 ساعت 12 ساعت. آخر میگفت با قولی نه برای اینکه جو بدن تقریبا، درسته؟ مثلا جوگیر کنن. جو سازی. بله. یعنی چیزی که آدما اونایی که نمیفهمن بفهمن و بیان بگن بله منم میخوام این کارو بکنم. و از این سالن خارج وستی میرفتی، فرض کن از صبح رفتی ظهر برگشتی، نهار خوردی نخوردی، دوباره صدا میکردن میگفتن حالا توی مقرات. بچه‌ها بحث رهبری رو فهمیدین؟ اون زنایی که نشست میذاشتن دیدید چقدر جالب بود؟ اصلا اینه، اصلا آدم باید طلاق بده همه چی رو. زن چیه؟ شوهر چیه؟ حالا زنه داره این حرف میزنه. بچه چیه؟ پدر مادر چیه؟ تو دیگه آقا فقط می‌خواستی خفه شی واقعا. این واقعا احساس خفگی دست میداد، ولی نمیفهمیدی چیکار می‌خوام بکنیم. اومد گفت بله فردا شدفه میدی نشست برادر من طلاق دادم راحت شدم. اونی که بودم برادر منم طلاق دادم راحت. چی رو طلاق؟ حالا این میدونی شیادش کجا بود؟ این اون دروغ جاویدانی که گفت مقصر همه من رو جلوه میدن، بعد کسای دیگه رفتن جنگیدن، اشاره میکرد به نیروها، بقیه میگن من مقصرم. اینجا ببینید انگار نه انگار که این داره حرف میزنه، این کارا داره پیش میبره، این داره این بلا رو سر ملت میاره، میگه من نمیفهمم چی داری میگی، چیه این حرفای تو، من نمیفهمم، بیا بگو ببینم چی شده. 2 تا 3 تا 4 تا میکروفون تو ردیفا میومدن دوباره همون مالکشا. بله اون میگفت من زنم طلاق دادم، این میگفت من شوهرم طلاق دادم، اصلا بچه‌م من انداختم دور، دیگه نمیخوام به بچه‌م سر بزنم، بچه شیرخوارم توی اسکان خوابیده. از این مزخرفات، طوری که آخرش بیای بگی چی شد، یه برگه پخش کردن بنویسید خودتون. یه سری بلند شدن گفتن آقا ما که زن نداریم. دختره گفت من شوهر ندارم. مسعود رجب گفت آها تو نداری؟ تو یک حرمسرا داری توی ذهنت. خواهر مجاهد یک خانومی بود الان بیرونه، چند ماه پیش اومد بیرون رفت، اسمش نمیبرم، بعد خصوصی برات می‌نویسم. این
شوهرش توی تصادف توی جلولا سال 70 کشته شده بود. بعد برگشت، تو اون موقع پشت چیز نمیرفتی، پشت خاک ریز بحث طلاق اونجا مطرح شده بود، اونم قسم و آیه، نه این شهید شد دل شد. نه با کسی دیگه نرفتی؟ نمیخوای بری؟ یه وقتی نری؟ این بینقدر وقیح و رسوا. میخوام ببینم اینی که گفتی که میگفتش که همه میگن من پس یعنی یه بحثایی داخل این سازمان بود که مثلا میگفتن آقا تقصیر تو بود که ما الان این همه تلفات دادیم، همچین چیزی شنیده بود یا بین همین هواداری چه میدونم اعضا همچین صحبتی شده بود، همچین بحثی بود اصلا راجع به این موضوع؟ تو قفسی که 2 لایه آهنه و فقط پنجره هایی داره که تو به گاهن نور جای نفس کشیدن میشه، نه صدایی میشنوی، نه تصویری میبینی، نه تماسی داری. این خبرها رو کجا میده آخر؟ چیزایی که به خودش گفته میشه رو مثلا در قالب آره به رهبریتون اینه گفتن. ولی این نشون میده مثلا در حد پشت به حد همون سطوح بالایی هم چیزی بوده که این واکنشش میده نسبت بهش. بعد شنیدی که مثلا کسی دستگیر شده باش برخورد شد سر این قضیه؟ هیچ وقت مثلا همچین موردی دیدی اونجا؟ توی سال 70 همون تو همون نشستا صبحش نشست رفته بودیم، عصرش گفتن نشسته چی؟ رهبری بود. صبح بودیم خسته شدیم، فوریه، خیلی فوریه. خواهر مریم درخواست کرده، خواهر نه خار، ما گفتیم خار. خب رفتیم، اومد این با یک هیجان، با یک التهاب، یک برگم دستش بود، همین که داشت میرفت بالای سن این برگه رو تکون میداد. تو سالن هم پر تلویزیون بود دیگه، برای هر 40-50 نفر یه تلویزیون بزرگ که همه ببینن صحنه رو. گفت این سند یک مزدور نفوذیه، جلو انقلاب ایدئولوژیک این حرفا رو زده. مسعود گفتش که آرومتر، راحت. گفت نه خیر، من تحمل ندارم به رهبری توهین بشه، این مزدور باید تعیین تکلیف بشه. بعد دیگه ببینید، میگم جو خراب میکنن که مردم بشورن، اون سرانشون هم تو 3-4 لایه ردیفای اولیه همش بالای تشکیلات میشینه دیگه، نمیذاره که آدمای امثال ما برن بشینن اونجا یه وقتی نزدیک این هیولا بشن. آی قبلا یعنی با اونا گفته شده موضوع چیه، حالا میخواد ملت بشورونه. تهش این بود. عباس اسمش بود، تا جایی که یادم، فامیلش یادم نیست، ولی عباس بودنش مطمئنم. یک عباسی نوشته بود که برادر مسعود، این چیزی که شما میگویید در قرآن ذکر شده اینجوری نیست، شما اشتباه برداشت کردید و یا اینکه به نفع خودتون تفسیر کردید. آیه اولش لو داره، من عربم و عربی هم خوندم، لو نشانه اگره، اگر شرطیه، یعنی اگر خانواده مزاحم مبارزه توش، نه اون داستانی که گفتم در حضرت آمد، پس این درست نیست. این داشت جر میداد مریم خودشو، میگفت این مزدوره. این طرف دست بلند، من معذرت میخوام، میخواستن جر بدن طرفو، واقعا میخواستن جرش بدن. بازم مثلا اون مسئولین دورش جمع شدن که این بیاد از خودش انتقاد بکنه و بگه اشتباه کردم و فلان کردم. بعد اون مسئول از اون بالا بیاد پایین و چند قدمیش وایسه باش صحبت کنه و بعد اون بگه ببخشید غلط کردم، فلان خوردم، این حرفا. شیوه کارشون اینه. خب حالا ادامه میدیم. به هر حال رسید به اینجایی که من همیشه مثلا برای خودم اون موقع که نگاه میکردم این قضیه میگفتم خود شمایی که حتی به بچه خودت، به همسر خودت، به عشق خودت نمیتونی یعنی یه جور بی‌وفاییه دیگه. شما نمیتونی حتی از این، شما وقتی صاحب فرزند میشی وظیفه داری در قبال فرزندت، وظیفه داری. وقتی که این وظیفت به هر دلیلی تو از زیر شونه خالی میکنی، حالا اون به دلیل خودخواهی خودت، اصلا بگو میخوای بری مبارزه کنی، هر دلیلی
شما وظیفه اول مواظبت بچته. وقتی این وظیفت رو چیز نمی‌کنی، چطور مثلا می‌خوای بری یه ملت برای یه ملت کاری انجام بدی؟ و این نشون میده که یعنی واقعا از همینجا اون فاز زامبی شدن شروع میشه به نظر من، یا شاید از قبل‌تر شروع شده، ولی این میشه گفتش که یکی از نشانه‌های زامبی شدنه که تو میتونی از بچه خودت، چون معمولا یه انسان به بچه خودش یه مهری داره، یه عشقی داره که نمیتونه ازش بگذره، و وقتی یه کسی میگذره یعنی که دیگه اون اصلا اون انسانیتشو از دست میده. میخوام ببینم که خب حالا شما اونجا بودی، این آدمایی که این بچه‌هاشونو ول کردن چه جور آدمایی شدن بعدش؟ یا مثلا آیا مثلا پشیمون شدن بعضیاشون، یا اینکه مثلا چجوری رفتار میکردن؟ حالا از سال 70 همجوری خاطراتو نمیتونستم بروز بدن. نمیتونستم بروز بدن، چون اغلب کسایی بودن که سابقه دارتر بودن، اونایی که بچه دار بودن یا توی سلسله مراتب تشکیلاتی بودن. اگه بروز میدادن ساقط میشدن در جا. نمیتونستم بروز بدن، برای حفظ بروز نده، نشون مثلا تظاهر کنه که بله اصلا مشکلی نیست. بعد گویا ارتباطات مکاتبه‌ای مثلا داشتن اون بچه‌ها، نامه تلفنی یا فیلمی این چیزا داشتن، وعده و وعیدهایی که خلاصه بعدها خیلی‌اش کشیدن آوردن اشرف و 90% اروپا نرفتن. یعنی خیلی از همون بچه‌هایی که اون موقع فرستادن رفتن، بعد از اینکه بزرگ شدن دو مرتبه برشون گردون آوردنشون اشرف. بله، گول زدن آوردنشون اشرف. خیلی هستن، مصاحبه‌های خیلی زیادشون وجود داره، حتی خود پسر مسعود. خب حالا ادامه بدیم از سال 70 و ادامه بدیم که خب آمریکا به عراق حمله کرد، به اشرف هم حمله کرد؟ نه به اشرف کسی توش نبود. کسی توش نبود. خب و بعد از این که به هر حال این و بعدم اون نوفلایزون روی کردستان اعلام شد که به اصطلاح این خودمختاری کردستان عراق از همون موقع تقریبا شروع شد و بعدم بین خود کردها درگیری شد، بین بارزانی ها و طالبانی ها و اینا. خلاصه اونجا وارد یه سری داستانهای خودش شد. میخوام ببینم که در سیستم مجاهدین چه اتفاقی افتاد. خیلی خب، حالا الان جمهوری اسلامی که سر جاش نشسته، عراق هم که به هم ریخت، حالا تکلیف ما چیه اینجا؟ حفظ نیرو. حفظ نیرو. گفتم که تیر و مرداد و با همین بحثای انقلابش پیش برد. بعدش از شهریور ماه به شدت شروع کردن به وارد کردن، اول نمیگفتن موضوع چیه، تانک و توپ از ارتش عراق که اینا رو بشوریم و بروفیم و رنگ بزنیم. بعد یک خیابون مستقیم به اسم خیابون صد اینا رو گسترش دادن و باند رژه درست شد و تقریبا تمام مهر ماه رژه بود، قدرت نمایی پوشالی که بله ما الان اینیم. حدودا مثلا 3000 نفری که اونجا بود نزدیک به 4000 5000 تا سلاح و غیره و ذالک رژه رفتن. یعنی هر کسی توی 3 بار 4 بار توی این رژه شرکت کرد که بعدم تموم شد دوباره جمع جور کردن و همین داستانهای آموزش ها بود. سال 70 طی شد. بعدش دیگه تو این بحث فقط بحث بند الف انقلابش متوقف نشد که میگفت بند الف یعنی طلاق علی الدوام. 2 نوع طلاق داشت، یک طلاق علی الدوام، 2 طلاق تا سرنگونی. یعنی روزی که سرنگونی انجام دادیم، جمهوری اسلامی سرنگون کردیم، گفتش که اونایی که طلاق دادن برین دنبال زندگیتون. بعضی هم اینجا بلند میشن گفتن نه ما تا علی الدوام طلاق میدیم، ما اصلا نمیخوایم فردا سرنگون بشه، چجوری ما میخوایم بریم دنبال زن بچه. خلاصه اینا همش حرف بود، همه دلشون تاپ میزد برای زندگی دوباره. خلاصه چون این داستان فقط اینجا متوقف نشد، اومد بالاخره اذهان مردم میخواست. 1/3 زن شوهر داشتن، 2/3 بقیه که نداشتن و موانعی داشت توی کار. آورد بحث محرمیت و حریم رهبری رو مطرح کرد. یعنی اینکه آقا هر چی زن توی سازمان مجاهدینه در حریم مسعوده، همه رو باید زن مسعود حساب کنید. در نتیجه به هیچ زنی در اشرف حق نگاه کردن و لحظه عاطفی داشتن ندارید. و بالاخره
حتما یه سری چیزایی نمود پیدا کرده و رسیده به گوشش که این داستان دوباره شروع شد. یعنی دوباره نشست ها چی بیا اینو بنده به انقلاب. این گفتیم خب باشه، رفت تو حریم تو دیگه، الان شد همه زنم مال تو. گفت نه خیر، میرید بیرون تو شهرهای عراقی یا میرید تو اروپا مأموریت، هر زن خارج مناسبات هم در حریم مسعود رجبیه. حق ندارید به زنی لحظه عاطفی داشته باشید، لحظه عاطفی، لحظه جنسی. حق ندارید فکر جنسی بکنید تو ذهنتون به زنی. شد بند جیمش، یعنی همه‌گیری. بعد این داستان اینم گفتن خب باشه، نگاه نمی‌کنید. آوردید الان یه جوری باید زنه رو قانع می‌کرد به اسم هژمونی زنان بر مردان. بند دال انقلابش شد. اومد اینم یه پروسه طول کشید. سال 71 برد تا آذر ماه. آذر ماه اعلام شد، اعلام بیرونی شد و خلاصه او به به و چهچه. بله، مهدی ابریشمچی و محمود عطایی و عباس ساوری همین مالکشای خیلی بالاش و چند تای دیگه مثل محمد حیاتی و این حرفا. خب بله ما رها شدیم، الان یه خواهر مسئول بالای سر من شده، من یک زن جلولایی رو میذارم بالای سرم. جلولایی یکی از شهرهای عراق، منطقه کردستان، که همون جایی که کرد حمله کرده بودن. از این شعارهای پرطمطراق که خلاصه به بقیه دوباره این داستان هی ادامه پیدا کنه. این مشغولیات صبح تا عصر بیگاری، شبم این بحثا. رسید به سال 72. بعدش اول که نگفته بودن به کسی، بعد معلوم شد که میرن لوله‌های نفت رو منفجر میکنن یا نگهبانای مرزی سربازا رو میکشن. عملیات‌های نامنظم اسمشو گذاشتن. در کنار این اعلام شورای رهبری 12 تا عضو 12 تا کاندید از زنا رو مطرح کرد. بعدم جیم شدن مریم خانم به سمت پاریس برای خوشگذرانی‌های دیگه‌اش توی پاریس. سال 72 رفت، 75 برگشت. توی این فرصت یه سال 73 هم بود، یک مانور بزرگ نظامی را انداخت. این 3000 نفر دوباره نزدیک به 4000 سلاح. هر تانک 4 خدمه داره، هر توپ 9 تا خدمه داره. حساب میکردی تو اون چیز مثلا یک ارتش 45-50 هزار نفر باید اون مانور اجرا میکرد. چند نفر تانک میروندن میذاشتن دوباره میبردن، چون همین چند نفر بقیه میبردن. تانک یه نفر توش بود. واسه اون چیزی که آدم هیچی نداشته باشه، همون هیچی نداشتهشو نشون بده، خیلی ارزش داره تا اینکه هیچی نداشته باشه ولی با پوز عالی، جیب خالی، خودش چیزی دیگه بخواد به بیرون نشون بده. این دائم تو این دور بسته همینجوری آدما رو میچرخوند تو خودشون، مشغول کرده بود، واقعا مشغول کرده بود، نگه داشته بود. مثلا خانواده‌ای که حرام شده بود، خانواده‌ای که گفته شد دیگه باشه هیچ تماسی نداریم، هیچ نامه، هیچ تلفنی، سال 72 اومدن گفتن، زمستان 72 اومدن گفتن که به خانواده‌هاتون بنویسین کمک مالی به سازمان بکنن. 1 2 رئیس جمهور رو معرفی کنید. رئیس جمهور الان نزدیک به 40 ساله رئیس جمهور دیگه، الان توی اوبره. یهویی اینجا میشه خانواده لازم، به یاد پدر مادر باید بیفتی. یک درد، یک خونریزی داخلی آدم همیشه احساس میکرد، ولی از بس اینا حالت هیستریک تو مغز آدم اینا رو میریختن دائم، واقعا دائم. یعنی من الان یادم میفته، واقعا حالم گرفته میشه که این همه سال کاش که یه جایی این تماس خواهرم که وجود اومد، یه جایی همچین تماسی بود، اون موقع میدونستم چیکار کنم. جوری آدم‌ها رو مسخ، جوری مغزهای ما رو شستشو دادن با این بحثای به اصطلاح انقلاب ایدئولوژیک که
آدمی احساس میکرد همیشه دلش میخواست فقط هیچی نباشه، بره بیفته بخوابه. از فرط خستگی جسمی، کار سنگینی که روزانه داشت، از اون طرف هم فشار روحی که به اصطلاح به اسم انقلاب ایدئولوژیک برای رهایی سر آدم بار می آوردن. این دور و کور همینطوری ادامه داشت. هر ماه، هر 6 ماه، هر 1 سال یک بار یک بند انقلاب، یک بحث جدید، نشست‌های پی در پی. سال 74 تو بغداد این امین مسعود ملعون سری به سری مقرات صدا کرده بود. 3 تا به اصطلاح مرکز داشت، 10 11 12 برای به اصطلاح حوض صدا کرده بود. یهویی پای تابلو نوشت انحلال ارتش آزادی بخش ملی ایران، هر کسی میخواهد در ارتش آزادی بخش بماند دوباره ثبت نام کند. عقلم نرسید اونجا، میگم خب باشه من نمیخوام. چرا؟ از بس توی این چند روز توی هتل چند طبقه‌ای بود، هتل که چه عرض کنم ساختمان‌های خودشون بود، با لاف با یه موکت و با یه پتو میخوابیدیم، با یه کیسه خوابای نظامی. توی 24 ساعت شاید بهت بگم 16 ساعت در گوشمون داشتن حرف میزدن. یعنی به قدری ذهن تو رو خسته میکرد، به قدری آرامشت روحیت به هم میزد، میخواستی برای خلاصی از این موضوعات هر چی بگن اجرا کنی. چرا مثلا اون نفر میره مال اینا میرفت انتحاری میکرد یا میرفت مثلا یکی رو ترور میکرد؟ از بس که مخ اینو کار میگرفتن، طرف تو اون لحظه دلش میخواست بره یه کاری بکنه. توی اون بحث 5 روز طول کشید. انحلال ارتش آزادی بخش کوتاه نمیام. من ناو هواپیمابر آیزنهاور آمریکا رو نمیخوام، ناو اتمی یو اس اس تودی بود، یه چی بود، اینو من نمیخوام. انقلاب مریم میخوام. من آب نمیخوام، من خاک نمیخوام، من سلاح نمیخوام. من با انقلاب مریم شما انقلاب کنید، من فردا سرنگون میکنم. سال 74 چند سال گذشته؟ 30 سال. چی شد سرنگونی؟ تو سرنگون شدی ولی اون کانو نشسته سر جاش. مگه انقلاب نکردن مردم؟ ذهنشون هم گرفتی آخه تو. این بحث تموم شده نشده سال 74. سال 75 حالا همه انقلاب کردن دیگه، همه ثبت نام کردن. ارتش آزادی بخش مؤسسان دوم اسم گذاری کرد برای آدما. خب سال 74 و نشست و این داستان ها دیگه، طلاق ایدئولوژی یا طلاق اجباری و اینا اتفاق افتاد و بچه‌ها رو هم بردن و حالا الان خانم رجبی، مریم رجبی هم شده رئیس جمهور منتخب. اون موقع شد، اون سال 72 شد. 72 آره خب. یک سال الان رئیس جمهور. بعد گفتی که اینا اومدن گفتن که خیلی خب ارتش آزادی بخش منحل 2 مرتبه بیاین ثبت نام کنین. میخوام ببینم آیا اون موقع کسی بود که مثلا نخواد 2 مرتبه ثبت نام کنه؟ من یه دفعه که دوستانی که الان در اروپا است با من تماس گرفت و گفتش که بعد از این حمله آمریکا به عراق و اینا ما می‌خواستیم، یعنی امکانی پیش اومد که یه سری بچه‌ای که از اروپا اومده بودن میتونستن برگردن برن، رفتن از طریق UN اقدام کردن که جدا بشن و برن و خیلی میگفتش که سازمان چوب لای چرخ ما کردن، نمیذاش که این اتفاق بیفته و یه جورایی به قول خودمون زیرا به قضیه رو می‌خواست بزنه که ما نتونیم بریم، ولی میگه ما هر جوری بود وایسادیم سر این قضیه و اومدیم و الان مثلا در اروپا زندگی میکنم. دوستمون میخواستم ببینم که همچین موردی رو شما از نزدیک شاهد بودی، همچین چیزایی اتفاق افتاد اونجا؟ اون نشست یکی از بچه‌ها بود که تو همون نشست نیامده بوده، البته گفته بود من دیگه نیستم. بعد مسعود خصوصی میره باش صحبت میکنه، خواهرش قبلا کشته شده بوده تو همون عراق، اسمش بماند توی، ولی البته اینو رفته بود راضی کرده بود. این افشین یه واقعیتی بگم، مسائلی مثل اونه که مثلا گفتم اون یک مورد عباس برای اینکه واقعا می‌خواست ملت سرکوب کنه آورد رو کرد. همچین چیزایی رو هرگز نمیگفتن که مثلا فلان کس از مناسبات رفته یا اخراج شده، مطلقاً نمیگفتن که
بقیه هم خلاصه به تنشی نیفتن یک وقتی. مثلا میگفتن تو مأموریته جابجا شده رفته قرارگاه دیگه ای، انگاری که مثلا 10 قرارگاه دیگه وجود داره. یه طوری دروغ میگفتن که باورت بشه. به قول گوبلز، وزیر تبلیغات هیتلر، گفته بوده که دروغ اونقدر بزرگ بگو که شنونده واقعا باورش بشه. اینا وقتی دروغ میگفتن طوری میگفتن که دیگه باورت میشد. گفتم که توی قفسی بودی که هیچ دنیای ارتباط نداشتی. خب سال 74 هم با این داستان بسته شد. بعد سال 75 به اصطلاح گسترش داد. گفت گسترش ارشد بخش، انگاری که مثلا نیرو جدیدی وارد شده، همچین خبری نبود، کسی نمیومد. همیشه میگفت که همیشه میگفتش که اگر نظام جمهوری اسلامی درب زندانها را باز کند و یا اجازه بدهد که مردم از کشور خارج بشوند، قرارگاه های ما پر از نیرو خواهد شد. فقط ما 10,000 زندانی داریم که میخوان بیان تو مناسباتمون. یه سوال، از 67 تا 65 چرا هیچ وقت نشد 10,000 نفر؟ چرا فقط ما که از اردوگاه خودشون اومدیم و 400-500 نفری که از اردوگاه عراق اومدن به علاوه 2,000 نفری که از قبل به هر دلیلی آورده بودی دیگه مخشون خالی کرده بودی، همونا بودن. 75 از شهر کوت توی پادگان، یک از پادگان‌های عراقی، یه مقر گرفتن و تو الاماره وسط سپاه چهارم ارتش عراق، یعنی 200 متری فرمانده سپاه، یه مقر باز کردن. تو جلولا همچنین. البته تو جلولا یه پایگاهی باز کرده بودن که به هیچ کسی نگفته بودن تا سال 82. سنگرهای بتون آرمه خلاصه خیلی محکم که ضد موشک‌های بالستیک باشه ساختن و به اصطلاح شد چند قرارگاه در چند شهر. 75 هم اینجوری گذروندن. و نیمه دومش که از پاییز ماه میشد، از پاییز شروع میشد، شروع کردن به فرستادن برخی از نفراتی که قبلا تو شهرهای مرزی بودن، یعنی خوب تو تشکیلات اینا جذب شده بودن، خیلی زیاد نبودن، به اسم راهگشایی که اینا میرفتن تو شهرهای ایران، مثلا برن نیرو بیارن، هر یکی بتونه برادرش بیاره، یکی بتونه نمیدونم یک زندانی رو آزاد شده از قبل توی شهری آدرسش گرفتن اینو بیاره. بکنم 24 تا تیم بود یا 20 تا تیم بود، دقیق یادم نیست آمار. ولی خب رفتن، 2-3 تاشون بر نگشتن، بقیه هم که برگشتن چند نفر آوردن، چند نفر. یه نفر مثلا برادرش آورد، بعد هر جفتشون با هم رفتن، البته از مناسبات خارج شدن رفتن. این اسمش رو گذاشت راهگشایی. هر شب گروه آدما رو میفرستاد تو این مرز عراق ایران، میرفتن میومدن. راهگشاییش به جایی نرسید. یه جایی یک درگیری بود، چند نفر کشته شدن، واقعا جونشون رو بی خودی از دست دادن تو درگیری. بعد دیگه متوقف شد، دوباره شروع شد. اگه گفتید چی؟ حالا من سوال میکنم، ببخشید. چی؟ نشستایی انقلاب ایدئولوژیک که چرا سال چندیم الان 76 اول 76 که چرا ما ضربه خوردیم. بعد معلوم شد این حجم گسترده‌ای که رفتن داخل، مثلا 30-40 نفر آوردن تو یک سال، 30-40 نفر آوردن با تبلیغات و نمیدونم چی توشون چند تاشون نفوذی بودن. خب نفوذیایی که اومدن کارشون کردن رفت، زهرشون رو ریختن رفت. نفوذی یعنی مثلا وزارت اطلاعات جمهوری اسلامی نفوذی فرستاده توی مجاهدین، برای همین اینا جدا شده. یعنی هر کس که جدا می‌شده نفوذی بوده، تقریبا یه همچین چیزی منظورش بوده، درسته؟ نه نه
یا واقعا نفری که نفوذی بودن؟ رفتن آخه نفری که رفتن ببین، آوردن، نفری که وصل شده از آها طریق آها، اون ارتباط. آدمی که آوردن نفوذی بوده. آره، آدمی که خودشون آوردن بله، اوکی. به اسم پیک انقلاب مریم، اینی که اومده پیک بود، بعد زهرش ریخت رفت، بعد پشت سرش گفتن بله این می‌خواسته بچه‌ها رو مسموم کنه، دنبال سم بوده، دنبال مقر مسعود بوده، می‌خواسته ملعون بالات اون، دنبال اون ملعون هیچ کسی پیداش نمی‌کرد، معلوم نبود کجاست، چون تو بغداد تحت حفاظت شدید امنیت عراق بود. این داستان استوب خورد، استوب خیلی سنگین. 5-6 ماه مهوش سپهری اومد، نشستای انقلاب ایدئولوژیکشون رو به دست گرفت. این زن یک حاشیه‌ای میکرد که یک مرد گوشه نمیکرد، یک حرفایی میزد، یک چیزایی میگفت واقعا دلت میخواد زمین دهن باز کنه بری تو زمین. اینقدر وقیح بود، فحش میداد و فحاشی میکرد. انقلاب خارمنی، انقلاب اینجوری کردید، انقلاب اونجوری کردید. آیا به خواهر مجاهد نگاه کردی؟ عاطفی برخورد کردی؟ خب غریزه است، اونم میخواسته اینم میخواسته، با هم رابطه عاطفی برقرار کردن. این همه دریدگی واسه چی بود؟ گفتن ملت واقعا گفتن غلط کردیم، هر کی میره پشت بون یه چیزی بگه که دیگه جمع کنین این موضوع رو. 6-7 ماه رگباری طی شد، گفتن حالا دوباره عملیات راهپوشایی میخوایم راه بندازیم. دوباره رفتن، سال 76 دوباره رفتن که یک گروه 8 نفره دوباره رفتن داخل، تو تور نیروی امنیتی عراق موندن، کشته شدن، به فنا رفت، جونها به فنا رفت. بعد یه جای دیگه 4 نفر همینجوری دیگه داشت ادامه زیاد داشت میشد، دوباره استاپ. سال 67 هم با کشته شدن چندین نفر به خاطر خط اشتباه استراتژی غلط این مسئول ملعون دوباره استاپ خورد. یعنی اگه بگید به انسان‌ها، به جان انسان‌ها سنار ارزش قائل بود، نه نبود. ببین، من ببخشید حالا همینجوری یه لحظه میخوام نگه دارم. ببین، همون اون عملیات دروغ جاویدان یه تعدادی اونجا کشته شدن، ولی به همون بهونه جمهوری اسلامی رفت اون اعدام‌های سال 67 انجام داد. یعنی به خاطر همین مثلا این یه خطری بود که به اون بهونه تمام اون زندانیان سیاسی رو اعدام کردن. حالا یه بخش زیادیشون مجاهد بودن، مثلا از 18 سالگی 16 سالگی دستگیر شده بودن به خاطر اینکه یه روزنامه مجاهد داشتن، همینجوری مونده بودن اونجا و بعد 7-8 سال اونجا اعدام شدن به خاطر این عملیات. و وقتی که من نگاه میکنم، حالا من این قضاوت من، خب شما حالا اونجا بودیم، من احساس میکنم که انگار اصلا یه قصدی بوده برای نابود کردن و از بین بردن تمام این نیروی مخالف جمهوری اسلامی، یه جوری این نیرو رو از بین ببرن. چون نمیشه گفت اینا اشتباه بوده دیگه، اینا انقدر واضح این کارها که اینا غلط، این حرکت و این باعث به کشتن دادن آدما میشه، که من نمیتونم حداقل اسمش اشتباه بذارم. من فکر میکنم یه قصد و غرضی بوده برای این کار و در ضمن چون مشابه این رفتار خب جمهوری اسلامی هم میکرد که بچهای بسیجی میبردن مینداختن رو مین تو جنگ ایران عراق. خب اینا دیگه نمیشه بهش گفت اشتباهی، یعنی که عملیات لو رفته رو اجرا میکردن مثل کربلای 4 و کربلای 5 و یه عالمه بچه رو به کشتن میدادن توش که هنوز دارن جنازه در میارن. بگذاریم. میخوام بگم که همچین حسی هیچ وقت در شما مثلا روش نکرد که شاید این اصلا مخصوصا داره این کارا رو میکنه، داره این نیرو رو از بین میبره، که از سوی هم بچه‌هایی که باشون بودی مثلا کسی صحبت حتی پچ خصوصی نداشتین که آقا این چرا داره این کارا رو میکنه و اینا، یا اینکه نه انقدر شستشوی مغزی شدید بود که اصلا کسی فکرشون طرفا نمیرفت؟ ظاهرا شما کم بها دادید به تکرار مکررات کلمه معصویی که من گفتم. بله. یعنی ببینید همین بخش آخره که گفتم مهوش سپهری نشست داره میذاشت، ببین من میگم
همون اندازه‌ای که تو از کار جسمی یه خستگی داری. مثلا من رک بگم، دیشب به خاطر اینکه امروز کمپانیمون یک کاری خواست که حتما فردا باید بره تحویل بدیم، دیشب رئیس کمپانی نمیاد از یک کارگرش درخواست کنه. اومده بود بازدید، من نقاشی میکنم، رنگ میزنم. رئیس کمپانی اومد گفتش که من از تو درخواست میکنم این کار انجام بدیم. من گفتم آقای رئیس، من امروز 10 ساعت 11 ساعت کار کردم، برای این کار 6 ساعته، برآورد من 6 ساعته. گفت یه روز استراحت میدم. و من صبح ساعت 6 پا شدم که باید میومدم کار داشتم پایتخت. من دیروز خستگی که داشتم، امروز خستگی جسمی، روحی من، ذهنی من، چون همه کارم ذهنی بود امروز، 2 برابر 16 ساعت کار دیروزه. اینو شاید شما هرگز نتونید، نمیگم درک کنید، متوجه بشید، ولی منی که توی اشرف بودم 7 ساعت 8 ساعت 10 ساعت کار جسمی میکردم، 4-5 ساعتم میرفتم زیر فشار روحی. ببین جسمت خسته میکردم تا بتونن تو روحت بکوبن. این مغزشویی که میگم، تو حاضری. ببین من برگشتم یه بار توی مصاحبه تلویزیونی اینا گفتم نابرادریم، برادر تنیمه، برادر خون منه. من خواهرم اومده بوده دم در اشرف، سرطان داشته، دستش اینجوری گرفته، عکسش برات میفرستم، دستش گرفته به نرده خراب شده اون اشرف لعنتی، گفته التماس میکنم من سرطان دارم، بذارید فقط من داداشم قبل از مرگم ببینم. وقتی برمیگرده از اتوبوس پیاده میشه میره تو کما. این کثافتا نذاشتم من یک لحظه ببینمش. من اگه میشنیدم تا پای درد آدم میکشتم میرفتم. تو خواهرمه. اون به برادر تنیم میگم نابرادریم اومده تو اشرف، به اینجا میرسونن. داداش من، برادر من، آقای نریمان. ببین به خدا هیچ کسی نمیفهمه مغزشویی یعنی چی. هیچ کسی نمیتونه بفهمه. آدم برای خلاصی، برای رها شدن مغزش از یک فشاری، حاضر بره 1000 بار 1000 تا غلط کردن بگه. دست روی قرآن بذار قسم بخوره که من فکر نمیکنم به هیچ چیزی. منی که تو لحظه باید بگم به تو خیابون، همین خیابون اون موقع که با اینا بودیم میومدیم قرار پزشکی جایی، به بغل دستید باید میگفتی من این خانم دیدم لحظه داشتم، اون دختر رد شد لحظه داشت، باید 100 تا میگفتی. میفهمی مغزشویی یعنی چی اون موقع؟ فقط همین رو گوش بده. از صبح تا ظهر که برمیگشتید باید 100 تا لحظه میگفتید. شبم همین رو باید دوباره همین 100 تا رو باید مینوشتی میخوندی. مغزشویی یعنی این. آدم نبودیم ما. من هنوز زندگی دارم میکنم، همه افکارم، همه چیزم باز برمیگرده. خدایا چه خبرمه؟ من نفس میکشم فقط میدونی چی؟ همین الان اون بالای تلفنم پیام اومد، خواهرزادم پیام داده، دایی جان وقت داری تماس بگیرم؟ فقط این لحظات، این دیدن این خواهرزاده، این خواهر، فقط منو نذاشته دست به خودکشی بدونم، خط خودمو خلاص کنم. روزی 11 ساعت دارم کار میکنم، مثل حمالی دارم میکنم، نه کار. اینجا ما کارگرم. چیزی که میگم مغزشویی، عمق و فاجعه خیلی بدتر از ایناست. اگه بخوام بشینم حرف بزنم دونه بدونه، فاکت به فاکت. من گفتم 5 روز، تو 5 روز تو 5 سال باید حرف زد. وقتی مسعود راجبی ملعون میگفت دوربینا رو خاموش کنید، من میخوام یک چیزی بگم. فلان برادر به فلان برادر گفته که بیا با هم رابطه جنسی داشته باشیم، هم جنس بازی. بیاد مطرح کنه اونو، حرام لقمه. چه حرفیه تو با اون سطح رهبری؟ تو که تو خودت تو جای اماما گذاشتی. چه خبرته؟ مغزشویی رو من بخوام بگم دردیه که هنوز از جسمم خارج نشده. من الان حاضرم به قیمت زندان اوین با شدیدترین، با بدترین جرم ها برم ایران. فقط نفس بکشم تو ایران، بگم من ایران اومدم. میفهمی؟ این ببخشید. نه خیلی متاسفم همینجان، ببخشید من شرایط رو فقط بگم که مغزشویی واقعا هیچی تو نمیذارن. مغزشویی
به ما ماهی 10 یورو میدادن، 10 یورو ماهی، 10 یورو که اگه یه وقتی شهر رفتیم جنس بخریم. ماهی 3 ماه 10 میگن یورو نمیدونم به چی ایمان داریم، دین و مذهب داریم، به چی قسمت بدن، به جون خودت، به جون هر چیزی که تو بهش باور داری، قسمت میدم با عرض معذرت. ماهی 10 یورو، 1 2 3 4 5 اینم 5، 10 یورو. همین موقعی که یه تو نفر آلبانی بودین؟ همین الان هم تو آلبانی هم، یعنی تو بله این کمپ بودیم. بله تو اون کمپ بودیم. بله بله 10 یورو پول جیبی. یه CD اومده بود، یه DVD، یکی از جدا شده ها به یکی از نفراتی که رفت آمد داشت با بیرون خاطر نوازندگیش داده بود، گفته بود اینه برسون دست حمید آتابایی. من که کامپیوتر نداشتم برم اینه باز کنم بخونم که ببینم چیه، فقط گفت پیام خاصه، فقط نگو که من این کار کردم، پیام خاصه. 3 ماه 4 ماه 10 یورو 10 یورو جمع کردم، 40 یورو به یه نفر دادم، گفتم فقط نیم ساعت کامپیوتر تو شنبه که فیلم سینمایی میذارم تو سالن، من این دیویدی رو باز کنم نگاه کنم، بیار زیر تختم جاسازی کنیم، تو برم روشن کن، من اینو بذارم تو دیویدی من ببینم این چیه. گفت ویروس نباشه. گفتم اینترنت که نیست که، فقط رو میز کارت باز میکنم. پیام مادرم، گریه ها ناله های مادرم. گفته بود پسرم بس دیگه 30 سال شد، بذار قبل از مرگم بیا ببینم. لعنت بهت رجبی. از اونجا بود قسم خوردم، گفتم راه پیدا میکنم، انتقام میگیرم. عاطفه ها رو میکشن. وقتی من گفتم 9 ماه بعد خبر فوت مادرم، اینا صدا کردن بهم دادن، بعد برگشتن گفتن که تو اتاق کارا یه چیزی بذارید. من شنیدم، من داشتم میرم وای نایستادم گوش بدم به حرفا. گفتن یه زود باشین برین یه حلوایی بپزین بذارین، یه تسلیت به حمیدات وای مادرش فوت کرده، بگین بچه‌ها ببینن سوارا. دلم می‌خواست این زنه رو با دستم جیر میدادم، با شق میکردم. واقعا میگم من اونجا مردم. اون 97 بود، این خبر 98 بود. از اونجا دیگه قسممو خوردم و شروع کردم. 2 سالی کار کردم، کارم هم به ثمر رسید، ولی هیچ وقت اون چیز مادرم یادم نمیره. مقصود یعنی این افشین، عاطفه، احساس، خانواده. باید به خانواده‌ات فوش بدی. خانم سرای عبداللهی زنده است، تهرانه، پسرش اونجاست، امیر اصلان. میگه نامادری. فکر میکنی اون این حرف میزنه بچه شیر خورده از مادرش؟ نه. به کجا رسوندن؟ شام. جواد خراسان به این اسم معروفه، برو از هر کسی میخوای سوال کن. افشین همونی که توی حمله پلیس آلبانی خودکشی کرد یا هر چیزی که بیماری روانی و قلبی و شدید داشت، از بس آدم کشته بود، خدا گرفته بود چیزش. میگن کارما کار خودشو میکنه، یا کارشو کرد. از بس در گوش این خوندن این بچه، از بس این تو حتی کنترل، از بس بهش رسیدگی میکردن. مغز وقتی شسته میشه افشین، بعد یکی میره تو ایران ترور میکنه، یکی هم مثل من میاد میگه نابرادریم. یعنی اون فاجعه مغزی این نیست که با این 2 کلام گفت. واقعا جدی میگم، کارش فقط همین بود، فقط همین بود. مغزی برای حفظ نیرو. حفظ نیرو برای چی؟ برای حفاظت از مسعود رجبی. بیاد جولان بدن تو اروپا، بگه که توی برنامه‌هاش، توی کنفرانساش بگه که بله ما 3000 نیروی آماده به رزم داریم، هم آمادن فدا کنن خودشون در راه ایران کجا؟ کو. توی این مدت، ببخشید میخوام یه ذره از میخوام ببینم توی این دور مثلا این کلاس‌های آموزشی و ایدئولوژیک و اینا که میذاشتن، هیچ وقت
هیچ برنامه‌ای بود برای مثلا آشنایی با فرهنگ ایران، مثلا آشنایی با حافظ، آشنایی با فردوسی، یا با مثلا فلسفه ایران و اینجور چیزا؟ اصلا راجع به تاریخ ایران، تاریخ قبل از این جوک اسلام اینا میگی؟ نبود اصلا؟ جوک میگی؟ یعنی حتی یک مورد هم یاد نمیاد که همچین چیزی آقا جون باشه. جوک نگو. یک بار رفیق من مترجم بود براشون، کتاب انگلیسی رو برداشته بوده داشته میخونده، میگن فلان این چی دستته؟ میگن خب برای ترجمه اصطلاحات انگلیسی. بله انگلیسی؟ بورژوازی بردتت، بورژوازی تو رو خورده، انقلاب خانمری هم کجا رفت؟ ما امام حسین داریم، حسین بخوره تو کمرت، من که کاری ندارم به قول خودش. بابا ما بعضی وقتا میگفتن استان کوهگلی بوی رحمت، کوه که کوه یعنی چی؟ و لویه. بعد طرف میگفت تو ایران بودی؟ نه والا ما تو قار بودیم. بابا افشین ما تو قار بودیم، قار. ما تو باورت نمیشه میگم قفس دولای آهن، نه یک قفس آهنی، 2 تا دیواره داره، یکی اینجا یکی بیرونش. حافظ، مولوی، فردوسی، سعدی، اینا چیه؟ تاریخ ایران، جغرافی ایران. سواد نداشتیم افشین، اون سازمان بی سواده. سواد درسی میگه آگاه ترین قشر جامعه ایران الان در اشرف مسعود رجبی میگه. فکر میکنی چند نفر توش دیپلم ندارن؟ بیش از 100 نفر، یعنی 10%، یعنی 5% از کلش سواد ندارند. گفتن سال 86 87 بود کنم ICDL چیزی بود به اسم ICDL، برنامه چیز کامپیوتر، ورد و اکسل و پاورپوینت و این حرفا رو داشت. ICDL میخوایم بذاریم آموزش سطح دانشگاهیه. بعد فهمیدیم این گاهی میرفتیم نگهبانی دیگه، نگهبانی اجباری بود، شبا میرفتیم دوربر اشرف تو این برجا میشستیم تو تابستون زمستون. گاهی میریم دست این کودکای عراقی یه چیزی اینجوری دارن نگاه میکنن و صحبت میکنن و گفتم اینا چی هن؟ گفتم بهش فکر نکنید، انقلاب خواهرمری هم سوراخ میشه. جدی میگم. یادم نیست چه تلویزیونی از آمریکا اومده بود، گویندش آیشه نامی بود، فکر کنم سیاه‌پوستی بود، نمیدونم CNN بوده، ABC بوده یا NBC بوده یا انا نمیدونم، یه تلویزیون آمریکایی. بعد یک از بچه میگه که این خانم در آورد تو تلفن نگاه کرد، بعد از اون درش هم آدم دیده میشد. ای ما کجا بودیم؟ میفهمی چی دارم میگم؟ خانم تماس تصویری گرفته، بعد میگفتن اونا خاصه اون چون اینا هن یه دونه تلفن هم داده شد. چجوری توجیه میکنن که نفهمیم؟ مغزهای ما توی این یعنی این چیزی که داری میگی مربوط میشه مثلا به سال 2004 2005 به این طرف، درسته؟ یعنی بعد از حمله دوم و ایناست که درسته؟ بله بله. بله. خب ما سال 95 شمسی، یعنی 8 سال پیش، بله فهمیدیم جیمیل وجود داره، جیمیل وجود اینترنت وجود داره. اینترنت، بله، اینترنت بدون شبکه کابل وایری، یعنی الان میفهمم وایر. افشین ما هیچی نمیدونستیم. ما اعضای سازمان مجاهدین بودیم، اعضای همونجا بودیم تو اون زندان. خیلی من گفتم به جوک میگی، واقعا تعجب کردم افشین. آمدانه از فرهنگ ایران دور نگه می‌داشت، آمدانه. چرا؟ این چیزها راه میبرد به زندگی افشین. بعد یاد پدر مادرت میافتادی. منی که شب به شب باید میرفتم دفترچه رو باز میکردم، امروز 20 تا فاکت جیم داشتم، یعنی جنسی.
2 مورد به خواهری لحظه دار شدم، لحظه دار جنسی. 1 مورد خاطره یادم افتاد. 1 مورد دوست دختر سابقم تو دوره دبیرستان داشتم، اون یادم افتاد. این 1000 بار خودم این بدبخت شهیدش کرده بودم. بعد 1 مورد یاد خانواده افتادم، چون من بالاخره از سال 82 برادرم یه بار اومده بود اشرف، من باید میخوندم، چون هر شب باید میخوندم که این یادم اومد. اگر نمیخوندم فکر می‌کنی چیکار میکردم؟ حمید آتابای در غفلتی تو اصلا مبارزه رو ول کردی، تو انقلاب خارمریم اصلا داری خیانت میکنه. شروع میشد دیگه. تو لحظه‌ای که زیر فشار، تا حالا زیر فشار روحی بودی افشین؟ با عرض معذرت من دیگه سوال میکنم. نه نبودم اینجوری که تو میگی، نه بود یه جوری دیگه. هیچ وقت لحظاتی داشتی ذهنت درگیر بشه؟ مثلا برای درس دوره دانشگاه. بله. همینجا یه سوال دارم. دوست داشتی اون موقع برای خلاصی از این درگیری یه چیز دیگه دستاویز بشه بکشی بیرون از این؟ درسته. وقتی بمباران یه زنیکه اونجا نشسته با 4 نفر 5 نفر دستمال به دستش و بقیه، اونجا چی کار میخوای بکنی؟ من راست میگی، معذرت میخوام، واقعا من در غفلت بودم. نه من همم با طرف میگفت من اصلا خانوادم نمیدونن من زندم یا مردم. با همین داکودراما من مصاحبه داشتم، بعدش یه خانواده اومد واقعا دلم جر خورد، رفتم مصاحبه کردم، به اسم اون نفر پیام دادم تو مجازی. به طرفم گفتم به خانوادهش، به خارزاده‌اش در واقع، گفت داییمه داداش. گفتم حالا من یه سوال بکنم، تو چرا اینقدر پیگیرشی؟ واقعا میگید تو کار داشتم کار میکردم یهو تلفنم زنگ زد. چیه؟ گفتم داداش محسن جون من تو کار نمیتونم تلفن داری بیارم، اینجا کمپانی جریمه میکنن. بعد میگفت التماس میکنم، مادرش داره گریه میکنه، الان 41 سال خبر نداره. گفتم بابا زنده است، 1401 من این آدم دیدم. طرف اصلا این حتی نه این میدونه خانواده‌اش کجا، نه خانواده میدونه که این زنده است. بعد هم اونجا باید فاکت میخوند، درگیری خانوادگی داشتن، فاکت خانواده داشتن. چرا این کارا رو میکردن؟ یه وقت نره دنبال زندگی، بعد دنبال سعدی و حافظ و شیراز. مثلا کتاب‌های اینا در یک کتابخانه بود، جلداش خروار خواب داشت روش. بعد ما هم که اینترنت نداشتیم می‌خوایم به این چیزا دسترسی پیدا کنیم، مثلا گفتن حافظیه، شعرهای نمیدونم چی، بعد اومدن بیرون دارن میشنوم. ما نبود اونجا همچین چیزایی. آخه ببخشید حمید جان، البته من اول مصاحبه ازت میپرسیدم کی جدا شدی، اینم راستی بهمون بگو که کی چند وقت جدا شدی. و مثلا توی این نمایشایی که از اشرف نشون میدادن، فیلم‌های تبلیغاتی که میومد بیرون، مثلا یه جایی توی اشرف درست کرده بودن شکل آرامگاه حافظ و مثلا آره تبلیغات برای تلویزیون بود. مثلا شمایی که اونجا بودی نرفتی هیچ وقت اونجا مثلا؟ نگاه کن. چرا سازمان مجاهدین آدمایی مثل من کچل، بی قیافه یا سیاه یا سن سالدار موسیقی این سر نشون نمیدن؟ سعی میکنن خوشتیپ، خوش رنگ، خوش قیافه، همیشه شاداب برا، اینقدر رنگ لعابم میزنن که اصلا من دیدم دیگه 2 نفر 3 نفر هستن که فقط تو کشی میکنن، اونا رو بفرستن جلوی دوربین فقط برای شعاف تلویزیون، که بگن بله ما به این کارا میپردازیم. نه، دروغ محض وجود نداره. شب شعری فلان. خب این بچهای موزیسین نمیدونم میان موزیک میزنن، این دیدین؟ خب ترانه چی میخونن؟ خب ترانه های مثلا سیاسی تعریف تمجید از مریم قجر رجلی. فکر مثلا ترانه های عارف و داریوش و هایده خوش صدا، واقعا هایده خوش صدا بود، اینا رو پخش میکردن، مرز و صلح بود، بوی زندگی میده. هر چیزی که بوی زندگی میده نباید تو اشرف باشه. وقتی میام توی خیابون باید بگم خانمی رو دیدم لحظه دار شدم، شنو بقول عربا. خب همینجور من ما الان 1401 12 شهریور ماه
بله. از قفس اشرف آزاد شدم. 1401 12 شهریور. اوکی. ما الان حدود 1 ساعت و خورده شدیم برنامه‌مون الان که برنامه دوممون هست و چون من میخوام اینو تقریبا روی تایملاین، روی اون زمان بندی بیایم جلو، ما الان میتونم بگم که رسیدیم به مثلا حمله دوم آمریکا که بله، بعد 80 میان اول آمریکا و اتفاقات، چون خیلی اتفاقات زیادی میفته. مثلا همین برگردوندن یه سری از همین بچه هایی که اون زمان جدا شدن و بردنشون سال مثلا 1370 یا میشه مثلا 1990 91 اینا رو فرستادن بیرون. 8-9 سال بعد، 10 سال بعد مثلا این بچه مثلا 8 ساله، 9 ساله، 10 ساله رو شد، مثلا 18 سال، 20 ساله شده. حالا بگذاریم که 15 ساله. بله، داستانایی هستش که حالا بعضی از این بچه‌ها تو این خونه ها اتفاقاتی هم براشون افتاد و بلایی هم سرشون اومده، فیلم‌های مستندی ساخته شده. حالا در حال یه همچین داستانایی هم هست، یه کتاب نوشتن اینا، کار ندارم. ولی اینجا من شاهد بودم، دیدم که بعضی از هواداران خیلی شناخته شده حتی فرزندان خودشون رو وارد تظاهراتی که اینجا تو دیسی میشه یا توی مثلا نیویورک میشه نمی آوردن، ولی همین آدما، یعنی همین زن و شوهر، میرفتن مغز این بچهای 18-19 ساله که از اشرف یه بار آوردنشون بیرون، پدر مادرشون رو به کشتن دادن و شستشو میدادن که 2 مرتبه برشون گردوندن به اشرف و که برگردوندن چند تا از این بچه‌ها رو از آمریکا برداشتن بردن اشرف. اینا رو مثلا هیچ وقت از نزدیک دیدیشون یا وقت فرصتی پیدا شد که باشون صحبت بکنی با این بچه‌هایی که 2 مرتبه برگشته بودن؟ نشد هیچ وقت. ممنوع بود. یعنی یه جوری، یه سیستمی بود که اصلا شما بله، نتونید هم جدا دیگر بود. ببینید. بله. خب اگه موافق باشی این گفتگوی امروزمون رو الان اینجا به پایان برسونیم و نگه داریم برای جلسه آینده که ما از حمله دوم به اینور رو بلکه برسیم به 401، برسیم به این ماجرایی که این ختم شد به جدایی کامل شما از سازمان مجاهدین خلق، به قول خود رهایی از زندان مجاهدین خلق و بعد اون موقع اون داستان‌های دیگه‌ای که راجب انجام این چیز، راجب گروه‌های چی میگفتن، کانون‌های شورشی. من یادمه که اصلا دلیل این که شما خواستی با من صحبت بکنیم این بود که ببینیم که آقا این کانون‌های شورشی چجوری دارن بچهای مردم رو گول میزنن و به دام میندازنشون و بعداً ازشون سوء استفاده میکنن. یه همچین چیزی رو قرار بود مطرح بکنی که من ازت خواستم که اول داستان خودتو بگی که مردم بدونن که تو از چه جایگاهی داری این صحبتو میکنی و بعد بریم سراغ اون داستان. امیدوارم که برسیم هفته آینده برسیم به این داستان هم با هم دیگه برسیم، به دیگه سریعتر بقیه این خاطرات رو بگیم، برسیم به اینجا. سپاسگزارم ازت حمید جان و تا دیداری بعد اگه صحبتی نداری فعلا بدرود. قربانت برم، زنده باش. بدرود.